میخواستم به اطلاعتون برسونم که منم کرونایی شدم. من از دیروز تب داشتم، تست اولیه‌ام آخر شب مثبت شد. از دیشب خودم رو در محلی ایزوله کردم. چند دقیقه پیش به من گفتن که تست نهایی قطعی شده. دارم درمان رو شروع میکنم. حال عمومی بد نیست، خوبم. یه مقدار کوفتگی دارم، تب داشتم که انشالله کم میشه. میخواستم بهتون بگم که看视频上澎湃。